سلام بچه‌ها، خوش اومدید به کامپرتکست دیگه با من و رسمینا سادات. چه خبره؟ 4 صبح. طبق من 4 صبح نیست، این دفعه زودتره. 3:38 یا 3:54. 3:54 شب زنده داره زیادی. ما میدونین چرا؟ چون داشتم فکر می‌کردم که فردا کلاس دارم، داشتم فکر می‌کردم که قراره بخوابم. حالا 3 بعد از اون کلاس داری. آره دیگه، ولی تو فکر کن دیگه. خیلی کلی بدترین سوتی که دادی اواخر، تو 1 ماه اخیر. اواخر یا اگه یه دونه خیلی قوی داری؟ ببین یه دونه خیلی قوی قطعا دارم ولی یادم نمیاد، ولی اواخر رو یادمه. حالا خیلی سوتی بزرگی نیست ولی مثلا همین 1 ماه اخیر اتفاق افتاده. یکی از دوستام یه استوری گذاشته بود و اینا، خارجی بود. نمیدونم اینو من. آره برمیاد اتفاق خاصی هم نی، ولی یه استوری گذاشته بود همین مثلا چند روز پیش و اینا. بعد این کلا خیلی استوریای این میذاره که فلان مناسبت مبارک فلان. اینجا هم که اسپانیا ماشاءالله هر روزش یه مناسبته. من اصلا نمیدونم به چه دلیلی، دیگه نمیپرسم. گفتم بذار یه امروز رو ببینم چه مناسبتیه، یکم اطلاعاتم بره بالا، مثلا چه بعد خب مثلا اینجا زندگی میکنم و اینا. ریپلای کردم استوریشه که امروز چه روزیه مگه؟ روز جهانی زن. یه اتفاقا من روز جهانی زن رو نمیدونستم. روز جهانی زن. میگم این همه روزو از یارو نپرسیدم، چه روزی رو پرسیدم. حالا میگه باقالیاست. واقعا میگه الان کجا سیر میکنه؟ روز جهانی زن نمیدونه چه روزیه. یعنی من خودم یکی مثلا ازم میپرسید حالا بیا به اون ثابت کن با روز زن فرق داره، ولی جهانیش هم همه میدونن. فکر نمی‌کنم جهانیش. آره ما هم حتی جشن میگیریم، ما ایرانیش هم. آره بابا همه ایرانی هم استوری میذارن، اصلا میگن که کلا داستانو عوض کنیم به روی جهانی، چون دلیل مذهبی داره اون یکیه. مردم میشن موافقن که این یکیه باشه روز زن. آره دیگه جهانی دنیا. منم موافقم که جهانی باشه، ولی خب به نظرم خیلی فول بود که نمیدونم. خیلی هم آخه روز زن داریم، اینو قبول دارم. بیشتر از یه باره تو سال، خیلی بیشتر از 1-2 بارم هست، یعنی قشنگ 4-5 باری هست، ولی یه باره، ولی به نظرم خیلی بیشتره. حالا میگه مثلا ایران 2 بار، ولی واقعا جهانی هم بیشتر از 1-2 باره. واقعا اینو قبول دارم، چون تقریبا هر 4 ماه یه بار روز دخترم همینطور. خیلی روز زن داریم، یعنی تقریبا هر مناسبتی میشه مثلا 4 تاش یکیش روز زنه اکثرا. چی؟ بدترین رو یادته؟ نه من بدترین قطعا خیلی زیاد داشتم. نه بدتر این یعنی، ولی خب یادم نمیاد الان بخوام تو لحظه بگم. حالا تو هم میتونی اواخر رو بگی. آخه اواخرم یادم نمیاد. سوتی زبانی که خیلی میدم. ببین یکی از سوتی‌های رایج من تو اسپانیا اینه که و خیلی هم لو رفتم خیلی وقتا، فکر کنم مثلا تو هم پیش اومده، اینه که مثلا توی اکیپی هستی و اینا دیگه آدم نمیخواد اکیپو خراب کنه، هر 2 ثانیه بپرسه این یعنی چی، این یعنی چی، این یعنی چی. بعد مثلا یکی داره به صورت خیلی جدی باهات حرف میزنه و تو نمیفهمی اون سوال خبریه و گریه کنی، خوشحال شی، بخندی فلان. و اکثرا ریاکشن من یا فکر کنم همه آدم‌ها اینه که بخندی و بگی آره فلان، چون معمولا اینو میگن و اینا. یکی از سوتیایی که خیلی واسم پیش میاد سر اینه، یعنی اینکه ازم میپرسن، من میگن انقدر فکر میکنم زایه رفتار میکنم، ازم میپرسن که فهمیدی چی گفت؟ میگم آره. و من میگه که اوکی فلان کلمه معنیش چی میشه؟ بعد یعنی من اینجوری میپرسه مطمئن شد ببینم من فهمیدم. بیشتر این داستان که مثلا حرف طرفو میفهمی از حالت چهرهش و اینا میفهمی. حدس میزنم من مثلا علاوه چهرهش میفهمی که داره سوال میپرسه، داره خبر میده. خیلیشو از این آدم میفهمه، یعنی ناخودآگاه. یه بار استاد منو کشوند، یکی از درسام بود که مثلا بعد حس میکردی که ببینی مثلا حسایی بود، حسایی مثل پنجگانه، لمسایی لامسه بعد به من گفت چشاتو ببند.
و مثلا بگو که من دارم چی کار میکنم. فکر کن من نه فیس اونو میدیدم، چشم بسته، بعد حرفای اونو میشنیدم، چشم بسته خیلی سخت بود. یعنی تو قشنگ میگم نصف چیزی که میفهمی با بادی لنگویج و آی کانتکت و اینا میفهمی، که حتی تو فارسی هم همینطوره. یعنی ناخودآگاه تو با اداهایی که طرف در میاره منظور رو میگیری. من بعد چشم بسته میگفتم مثلا داری چی کار میکنی. ببین من که اینجا راجع به زبان که خیلی سوتی میدم. بهتام قبلا گفتم مثلا اینجا که قرار ارائه بدم اینا، وقتی که میرم خب عادی دارم مثلا صحبت میکنم و اوکی هم از تلفظ کلمه ها رو بگم و اینا. بعد که میرم ارائه بدم نمیدونم استرس میگیرم، نمیدونم بابا به زبون خودت هم استرس داره. یعنی مثلا حالا میگم بچهای کلاسمونن دیگه، حالا انقدر آدم مهمی نیستن که یعنی حالا مسئله نیست که بخوام جلوشون استرس بگیرم، ولی انقدر میگم نمیدونم استرس، نمیدونم چیه، اعتماد به نفس کمه با کسی که خودشون جزو اونجا من میخوام برم به زبون اینا حرف بزنم و اینا، که ساده ترین کلمات و ساده ترین کلمات رو اشتباه میگم. انقدر اشتباه میگم و تکرار میکنم دیگه اشتباه میگم، احساس میکنم اعصابش خورد میشه و اینا دیگه. خودم میخندم به خودم، نمیدونم این کارم اوکیه نه، میگم مثل خودم به خودم بخندم که بقیه بهم نخندن. واقعا آخه ایرانیای کلا خارج از کشور، حالا کسایی که مثلا تو ایرانی خارج از کشورن میدونن خیلی ادای اینو دارن که ما زبان فولیم. اوکی زبان خودت نی، واقعا تو 10 سالم اینجا باشی بازم نمیتونی آدم نیتیو باشی. نه حالا چرا انقدر ادای اینو دارن ایرانیان که مثلا ما خیلی زبانمون خوبه، حالا اصلا هم خوب نیستا. من اینجا با یکی رفته بودم بیرون، هیچی هم بلد نبودم، اسپانیش هیچی. بعد رفتیم یه پاساژی اصلا بی ربط، فکر کنم مثلا رفتم با یارو بیرون، منو برده راجبه، دیدین این پاساژا میان راجبه ربات و فلان و اینا، حالا مثلا یه سری چیزایی این دکه توریا، دکه نه ها، مثلا قرفه آفرین، قرفه توریا که میان راجبه یه چیزی. یارو منو برداشته برده اونجا. حالا اسپانیشش الان که فکر میکنم بدتر از الان من دیگه، تو در خیلی بدتر از الان من تو در نظر بگیر. رفته اونجا با یارو حرف میزنه، واقعا فقط مثلا که به من نشون بده که بلد بود زبان حرف بزنه. اصلا رفته بودیم راجع به ربات خونه پاک کن، خونه تمیز کن. اصلا میگم واسه چی من آوردی اینجا واقعا؟ من خودم تو زبان اصلا ادعایی ندارم. تو زبانت خوبه، تازه من میگم زبانم خوبه ولی ادعایی ندارم اصلا، چون دوست منی. واقعا ناراحتم اینکه ایرانی‌ها بدن با هم تو خاره. یعنی من قبل اینکه مهاجرت کنم فکر می‌کردم مثلا نه یعنی چی، ولی واقعا وقتی مهاجرت کردم ایرانی‌ها می‌بینه روشو برمیگردونه و انقدر این کارو کردن که ناخودآگاه حتی تو منم این قضیه ایجاد شده. با اینکه ماها خیلی آدمای اتفاقا متحدی هستیم، مثلا تو ایران و ایرانی با هم اوکییم، ما خیلی کلا سر هم بذاریم وقتی میایم خارج. این داستان یعنی اصلا ترجمه هم چیزی دارن دیگه، مگر اینکه کسی که از قبل باش دوست باشی. ترین چیزش اینه که پشتت خیلی حرف میزنن. من تا حالا دوست خوب برام در نیومده تو این تایم. واقعا من خودم بعد از اینکه مهاجرت کردم یه آدمی شدم که واقعا جدی، اصلا قبلش اینجوری نبودم و اینجوری شدم که خیلی بیشتر قبل ایران، مردم ایران و کلا نمیدونم وطنمو خیلی دوست دارم. یعنی قبلش اصلا خیلی این چیزا برام معنی نداشت. وطن گرفتم چون مثلا میبینم که واقعا هیچ جا وطن خودت نمیشه، هیچ جا مردم وطن خودت نمیشه. و اصلا وقتی میبینم که ایرانی‌ها این وایبو به هم میدن و باعث شدن که خودم حتی این وایبو بگیرم بهشون، میگن چرا بد. یه چیزی هم بهت بگم، نمیدونم هیت بخورم ولی یه چیزی بهت بگم، ایران خیلی متفاوته واقعا. مثلا تو خارج، تو همین اسپانیا، مثلا مادریدش به والنسیاش اونقدر تفاوتی نداره تا تو ایران تهرانش. بابا تو ایران واقعا شرق و غرب و شمال و جنوبش فرق داره، یه شهر دیگهش واقعا خیلی. بعد واقعا همون آدما هم میگن با خانواده مختلف و واقعا حتی هر شهر فرهنگ مختلف خودشو داره. وقتی تو میای خارج، تو از یه شهر دیگه میای، طرف از یه شهر دیگه میاد و فرهنگاتون اصلا خیلی چیزاتون با هم متفاوته و به مشکل میخورین. این اصلا داستان تو وقتی یهو میای میبینی که
چقدر آدمای مختلفی تو ایران وجود دارن که تو فکرت هم تو نمی‌شه. قبلش فکر می‌کنی همه تایپ خودتن، چون میدونی توی جمع محدودی بودی، توی یه سری دوستایی داشتی که با دوستات دوست می‌شدی، همه توی یه وایب و اینا بودی. دوستای لانگ تایم داشتی دیگه اکثرا که مثلا اخلاقات دیگه ببین یکی حتی شده لانگ تایم هم و- نبود، تو فکر کن مثلا تو و دوست تو میآوردی با من آشنا می‌کردی، خب دوست تو هم تقریبا همفاز تویی که میومدی، منم همفاز تو بودم که با تو دوست شدم. یعنی این دایره اینجوری شکل میگیره و اصلا تو میای میبینی که کلا واقعا یه سری آدما چقدر با تو فرق دارن از همه لحاظ و یه سری چیزایی که واسه تو، حالا من نمیگم مثلا من خوبم اونا بدن، شاید برعکسش باشه، ولی نه. فرق زیاده. خیلی میدونی فرق هست حقیقتا. این فرق خیلی اینجا حس میشه. ایران کلا خیلی تفاوت فرهنگی وجود داره تو هر شهر، هر خیلی زیاد. محله، حتی تو فکر کنم تفاوت لهجه رو در نظر بگیر، تفاوت همه چیز، تفاوت حتی چهره‌ای و بد نیست، اینا قشنگه، خیلی هر قشنگه. کدومش، ولی خب متفاوتیم و حالا با توجه به محدودیت‌ها یا حالا هر کسی که میاد خارج از اون محدودیت ایران میشه، رفتار و ریاکشنش چی میگم متفاوته بستگی به جایی که زندگی کرده. یه سری خیلی جو خارج میگیرتشون، یعنی جوگیر میشن. میدونی چی میگم؟ دوست ندارم اونایی که جو خارج میگیرتشون واقعا. مثلا انگار که طرف خیلی خانواده بسته‌ای داشته وقتی تو ایران بوده و وقتی میاد اینجا و یهو آزادی رو تجربه میکنه اصلا دیگه اون ور میفته و یه جورایی باعث آبروریزی ایرانی‌ها میشن. وای واقعا وای آره این داستان خیلی وحشتناکه. مثلا اینقدر از اون ور میفتن که آدم واقعا از وقت روش نمیشه بگه آره منم ایرانیم. و میدونی این خارجی‌ها وقتی میبینن که ماها که با توی کشور بودیم، هموطن بودیم، با هم خوب نیستیم دیگه فکر کنم اونا بخوام با هم خوب باشن، واقعا دلشون با آره. خیلی تاثیر داره تو دیدشون. 100% تو فکر کن مثلا یه خانواده رو میبینی با هم اوکی نیستن، اعضای خانواده میگی که ولشون کن چیه، چه برسه به یه کشور. حالا وقتی یادم میاد تو زندگی میادم میگم همیشه اینو میگفتن ما باباهای ما نسل قبلی که ایرانیای خارج آدمای درستی میگفتن، ولی هیچ وقت وقتی که نیای درک نمی‌کنی. نه ولی این مبحث خیلی طولانی، یعنی همیشه بوده انگار که مثلا ایرانی خارج رو که یه چیزی بگم فکر میکنم انقدر به هر حال مهاجرت سخته، خب انقدر سختی میکشن که اون آدم بدی میشن، یعنی یه سری از احساسات و عواطف رو میذارن کنار فقط برای منفعت. ولی من میگم حداقل به خودمون دیگه ضربه نزن. مثلا واقعا ایرانی که میاد از یه ایرانی دیگه اینجا شکایت میکنه وقتی تو میدونی پول بگیره میدونی بشه بدبختی میفته، طرفی که در نمیاره. حداقل اگه تو میخوای آدم بد بازی در میاری برو با یه خارجیش در بیار. اصلا فقط هم این نیست که پول بگیره، خب اون اگه نتونه اون پولو بگیره میره زندان، اقامتش مشکل میخوره، هزار تا اتفاق یا میفته، بدبخت میشه. اونم داره مثل تو با تومن در میاره با یورو خرج میکنه. اکثرا همینن دیگه واقعا. یعنی اصلا این دیگه خیلی ظلمه، ولی من احساس میکنم یه ذره درونیه و ناراحت قطعا ذات هم هست، تو ذاتت باید باشه که خود ایرانی نمی کلاهبرداری میکنن. تازه مثلا زرنگا اینجا مثلا یه دونه زرنگ با یه دونه من که قشنگ اینجا میگم چه اتفاقی برام افتاد که ایرانی کلاهبرداری کرد ازم و من فقط حرفی که بهش زدم گفتم امیدوارم، اون اوایل مهاجرت هم بود، گفتم امیدوارم واقعا مهاجرت انقدر به من فشار نیاره که آدمی مثل توشم. اینجا هم ضرر مالی خوردی آدمه. اینجا 1000 خورده یورو ازم نزدیک 2000 یورو. حالا اون که غیر هموطن بود. وای اصلا میسوزم اینو میگم. خیلی ناراحت کننده بود. ضربای مالی آدم زیاد میخوره وقتی مهاجرت میکنه. وای این خیلی ضربه. و منم ضربه خوردم سر گوشیم. تا هم گوشیتو زدن. وای گوشی خیلی بده، خیلی بده. مثلا 2000 تا مال رسپینا سادات که مال رسپینا سادات نگاه فکر می‌کنی مثلا ایران واسش پیش اومد انقدر عجیب. آره من یهو به خودم اومدم، تو فکر کن مثلا از ساعت 7-8 شب اینا بود، همینجوری گوشیم بغلم بود، داشتم فیلم میدم، دیدم هی ویبره میره و اینا، مثلا فکر کردم تکست دارن میدن، نگاه کردم اس ام اس های بانکی که 200 یورو داره کم میشه. اصلا میگفتم الان من چیکار کنم؟ تو ثانیه 200 یورو تا ته حسابم. باورت میشه؟ بعد تا مثلا فکر کن اگر که مثلا در نهایت یه 700-800 تا مون که اون 700-800 تا رو سریع زدم برای خواهرم،
یعنی فکر کن اگه مثلا من خواب بودم همون 700 تا هم رفت. و از امنیت بانک‌ها اینجا بهتون بگم که هیچ غلطی نتونستن بکنن، هیچ اتفاقی نیفتاد. من اینجا چیزم هم دزدیدن، یه اسکوتر برقی اونم دزدیدن. زیاده اینجا هم زیاده واقعا، فقط ایران نیست، خیلی زیاده. من یادم گوشیمو که زده بودن دقیقا 2 روز بعدش، چون من با فکر کنم من سر کلاس بودم، دوستم سر کار یه لینک به شماره‌مون رسیده بود، من که گوشی نداشتم اصلا. یه لینک به شماره‌مون رسیده بود گوشیتون رو می‌خواد از اپل با تیک آبی. باورت میشه از اپل با تیک آبی؟ یعنی من دیگه به چی میتونم شک کنم؟ SMS اپل با تیک آبی که آره آیفونتون این توی فلان لوکیشن چون اونش رو روشن کرده بودیم، آره اینجا پیدا شده و اینا. فکر کنم من کلاس رو ول کردم، بود اون ول کرده کارو، بود اومدیم یه لوکمو دیدیم، من بیگوشی اینطوری همون توی لوک دیدیم. بعد وقتی که رسیدیم دیگه لوکیشن انگار آف شده بود مثلا. خب و اپل آیدی ازمون میخواست، منم اینو بگم که خرج شدم، اپل آیدی پسورد میخواست مثلا که اینو بهم بده. آدم چجوری فکر میکنه که مثلا این و من دادم، آره و من دادم، ولی تنها شانسی که آوردم اینه که ما رسیدیم و همونجا یه دونه چیز اپل بود، فروشگاه اپل بود. رفتیم پرسیدیم که آقا این SMS اومده فلان اینا، بهش گفتش که این فیکه. اپل آیدی می‌خواسته برای بانک و اینا دیگه. سریع همون ثانیه عوض کردم و اینا. می‌خواسته گوشی رو ریست کنه بفروشه دیگه، اپل آیدی رو داشته باشه گوشی رو ریست می‌کنه میفروشه. من یعنی واقعا آدم کجا بدونه به چه بنده، یعنی اینقدر امید داری که گوشی خیلی بده، چون اصلا گوشی فقط بحث مالیش نیست، تو زندگی تو گوشیته، واقعا احساسی ضربه می‌خوری. ولی علاوه کلا لینکی و SMS و اینا واقعا ایران انقدر نمیاد. خیلی اینجا قویه، هر دقیقه SMS میاد که به این لینک وارد شید از مثلا جاهای معتبر، مثلا از جاهای معتبر، مثلا تو فکر کن از پست اینجا چیه؟ آره نمیدونم چی نه اداره پست معتبر اینجا که تو مثلا فکر میکنی حالا یه بسته هم فکر کن تو راه داری، فکر میکنی از اونه دیگه، مثلا که بستت گم شده به این چیزا، یعنی تو واقعا ندونی تموم شده. 2 تا SMS رو اینجا خیلی میدن و خیلی هم پول برمیدن. یکی راجع به همین پاکته که مثلا به همه اینو رندوم میفرستن، چون بالاخره از این همه آدم یه نفر آدم پاکت داشته باشه. میگه پاکتت نرسیده، خونه بودی نرسیده، €1 بعد بیشتر بدی که شماره حساب میزنی خالی میکنه. اینو همه میدونن. یکی دیگه‌اش چیه؟ جریمه است. میگه که تو ماشینتو اینجا پارک کردی یا مثلا سرعتت غیر مجاز بود، مثلا به من رسیده، من میگم من که ماشین ندارم. تو ببین چقدر دروغ میتونه باشه. مثلا نگاه میکنم آره ولی دقیق بهت میگه تو فلان ساعت فلان خیابون فلان. ایران امکان نداره همچین چیزی برای تو بیاد، یعنی اسمس کلاهبرداری واضح تره اصلا و جلوشو میگیرن. مثلا تو فکر کن این داستانایی که ما داریم میگیم چند سال متوالیه که داره اتفاق میفته و هیچ کاری براش نمیکنن. و مثلا تو ایران خب یه کسی که معلوم شه کلاهبرداری جلوشو میگیرن دیگه. من واقعا یادم نمیاد تو ایران مثلا مشکل لینکی به این شدت داشته باشه. چون اصلا امنیت بانک بیشتره، همونطور که توی یک ویدیو گفتیم. اصلا تو مشکل لینکی هم باشی در مورد دوم عوض میشه دیگه سریع. در مورد دوم 30 ثانیه است، 1 دقیقه است. چقدره؟ بابا من اینجا بازم واسم بدبختی به وجود اومده دیگه. یه بار یه ذرم خنگی خودم بود، ولی یه بار یه دونه سایتایی بودش که فال میگه اسپانیایی. آره اینا بودش که مثلا تاروت تو بهت میگفته، مثلا فال میگرفت و اینا. بعد برگشت به من گفتش که این نمیدونم 30 سنت 90% تخفیف خورده یه همچین چیزایی. از چقدر شده 30 سنت؟ گفتم اوکی اگه 30 سنته که من فالمو خرج میکنم، دستتو بده فالت. اگه 30 سنته که من خرج میکنم، شماره حسابو دادم 24.99 ازم کشید. و نه یک بار من فقط شانس آوردم پول تو حسابم نداشتم، همه پاورش به کادون زد. یک بار از من کشید، یه بار همون یه 24 که داشت یه 30 داشتم 24 داشت که 25 داشت. واجه از زور داره شانس آوردن بی پولی موقع به درد میخوره.
وای دارم تو 30-90% تخفیف فعلا اینا سوختم واقعا سوختم هیچ وقت از انقدر بدم میاد از اون اپ اصلا هیچ وقت واردش نشدم باور میشه چقدر ضرر زده. خلاصه که بچه‌ها مراقب باشید از اون کلا برداری نشه مراقب پولاتون باشید. مرسی که این ویدیومون رو دیدین. اگر که شما براتون همچین تجربه پیش اومده برامون کامنت بذارید و اینکه مراقب خودتون باشید. خدافظ. لایک و کامنت و ساب و هر دفعه نگم لایک هم بکنن.